درود بر همه عزیزان، امیدوارم که حالتون عالی و هر جایی که هستید در صحت و سلامت کامل باشید. امروز میخوایم در رابطه با یک موضوع بسیار مهم و کاربردی با هم دیگه صحبت بکنیم. همونطور که میدونید بازار ارزهای دیجیتال از ارزها و پروژه های مختلف و متعددی تشکیل شده که هر کدوم از این ارزها و پروژه ها در یک سری زمینه ها و بخش های مختلف کارایی دارن. بعضی از این پروژه ها در یک زمینه خاص مورد استفاده قرار می گیرن و صرفاً برای فعالیت در همون حوزه ساخته شدن و بعضی از پروژه ها هم هستن که در چند حوزه و در چند زمینه مختلف میتونن مورد استفاده قرار بگیرن. تصمیمی که ما گرفتیم اینه که سلسله ویدیوهایی رو براتون آماده بکنیم و در اون بیایم حوزه های مختلف رو مثل دیفای، مثل ویدیویی که در گذشته براتون گذاشتیم در رابطه با هوش مصنوعی و بخش‌های مختلف رو، حوزه‌های مختلف رو بررسی بکنیم و در آخر چند تا از پروژه ها و ارزهایی که در اون زمینه فعالیت میکنن و میتونن آینده خوبی داشته باشن، مستعد رشد هستن رو بهتون پیشنهاد و معرفی بکنیم. اولین حوزه‌ای که انتخاب کردیم و قرار هست با هم دیگه در رابطه با اون صحبت بکنیم، حوزه جذاب دیفای یا همون سیستم مالی غیر متمرکز هست، Decentralized Finance. خیلی خیلی کوتاه و خلاصه اگر بخوایم در رابطه با دیفای صحبت بکنیم، باید بگیم که دیفای فضایی هست، همونطور که گفتیم یک سیستم مالی هست که در واقع میاد به کاربران خودش، به فعالین خودش وام میده. یعنی افراد میتونن از این پلتفرم وام دریافت بکنن یا احیانا اگر دارایی و ارز دیجیتالی دارن این رو بیان در این پلتفرم سپرده‌گذاری بکنن و به دیگران وام بدن و در ازای این سپرده‌گذاری و اعطای وام یک در واقع درآمد و سودی رو به دست بیارن. یعنی اعطای وام و دریافت وام به کاربرا با حذف واسطه های مالی مثل بانک، مثل شرکت ها و مؤسسات مالی مختلف. این کاری هستش که دیفای برای ما انجام میده و به همین دلیل، به خاطر کارایی و کاربرد بسیار بسیار مهمی که داره، جزء اون گروه ها، جزء اون حوزه هایی هستش که با شروع روند صعودی بازار خیلی میتونه مورد توجه قرار بگیره. مثل سیکل صعودی قبلی که در بازار دیدیم، حوزه دیفای شاید بگیم جزء پیشروترین حوزه هایی بود که در واقع رشدهای خیلی خوبی رو کرد و توجه خیلی از افراد رو به خودش جلب کرد. این اتفاق میتونه مجدد در آینده رخ بده و با تغییر روند بازار در چند ماه آینده و شروع اون فاز صعودی مجدد اتفاقات خوبی میتونه در انتظار دیفای و پروژه های فعال در اون باشه. اما باید یک نکته رو همیشه در نظر داشته باشیم: هر چقدر که یک حوزه، هر چقدر که یک زمینه مستعد رشد باشه و مورد توجه قرار بگیره، دلیل بر این نمیشه که ما بیایم بدون توجه به در واقع یک سری ویژگی ها و فاکتورها هر ارز و پروژه‌ای که در اون زمینه فعالیت میکنه رو بخریم. هر ارزی که در حوزه دیفای هست رو بیایم بخریم. چرا؟ چون دیفای قرار است در آینده رشد خوبی رو داشته باشه. این مورد رو حتما در نظر داشته باشیم. اما بریم سراغ اون پروژه ها و ارزهایی که در زمینه دیفای فعالیت میکنن و میتونن برای سرمایه گذاری مناسب باشن. اولین پروژه آوه هست، پروژه‌ای که در سال 2017 تأسیس شد و این امکان رو به کاربرای خودش میده که همونطور که گفتیم بتونن دارایی خودشون رو در اونجا سپرده‌گذاری بکنن یا وام دریافت کنن. پلتفرم آوه جزء معتبرترین و شناخته شده ترین پروژه های حوزه دیفای هست که در حال حاضر همونطور که میبینید قیمت در واقع توکن این پروژه که با نام آوه هم اتفاقا شناخته میشه حدود $60 و 80 سنت هست و با این قیمت حدوداً $61 رنک 43 بازار رو به خودش اختصاص داده. پروژه آوه از بلاکچین اتریوم استفاده میکنه که جزو امن ترین بلاکچین های حال حاضر
بازار هست. و اگر قصد سرمایه گذاری روی ارزهای دیفای رو دارید، قطعا یکی از گزینه هایی که باید بهش فکر بکنید پروژه آوه و رمزارز آوه هست که همونطور که میبینید در حدود 2 سال پیش در ماه می سال 2021 قیمت $666 رو هم به خودش دیده، یعنی سقف قیمتی $666 هست که نسبت به قیمت فعلیش که $60 یک ریزش 90% رو تجربه کرده که خب این نه تنها ترین دلیل اما یکی از اون در واقع دلایل و علت‌هایی است که میتونه در واقع این ارز و این پروژه رو برای سرمایه گذاری جذاب بکنه. پروژه بعدی که میخوایم در موردش صحبت بکنیم پروژه یونیسواب هست. یونیسواب یکی از پلتفرم‌های پیشتاز در بین پروژه‌های دیفای هست و همچنین یکی از اولین صرافی‌های غیر متمرکز بازار ارزهای دیجیتال یا همون دیسنترالایز اکسچنج یا همون دکس هستش که از سال 2018 فعالیت خودش رو روی بلاکچین اتریوم آغاز کرد و تا امروز هم به خوبی و با موفقیت تونسته کارش رو ادامه بده. یونیسواب هم جزو اون پلتفرم‌های اوپن سورس یا منبع باز هست که در حال حاضر رمز ارز بومی این در واقع پلتفرم که با نماد و با نام یونی شناخته میشه قیمت $4.35 رو داره و رنگ 27 بازار ارزهای دیجیتال رو به خودش اختصاص داده. پروژه سومی که می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم پروژه پنکیک سواب هست که اینم مثل یونیسواب جزء صرافی‌های غیر متمرکز هست که توجه خیلی از افراد رو تونسته به خودش جلب بکنه و از اونجایی که این صرافی روی شبکه بایننس اسمارت چین فعالیت میکنه کارمزد تراکنش‌ها در اون نسبت به در واقع اتریوم بسیار بسیار پایین‌تر هست که این یکی از اون در واقع نکات و پوان‌های مثبت این پلتفرم به شمار میره. رمزارز اختصاصی پلتفرم پنکیک سواب با نماد کیک شناخته میشه که همونطور که میبینید در حال حاضر با قیمت $1.18 رتبه 101 بازار ارزهای دیجیتال رو تونسته به خودش اختصاص بده. پلتفرم که در سال 2020 رو اندازی شد و قیمتش در اون زمان حدود $4.18 تا $4.20 بود و در سال 2021 در آوریل سال 2021 یعنی حدود 2 سال پیش تونست سقف $44 رو برای خودش ثبت بکنه. دو تا از قابلیت‌های بسیار بسیار مهمی که این پروژه دیفای داره، قابلیت‌های خیلی زیاد و مختلفی داره، اما دو تا از مهمترین این قابلیت‌ها قابلیت استیکینگ و فارمینگ هست که باعث میشه کاربرای بیشتری به استفاده از این پلتفرم رو بیارن و در نتیجه این اتفاق قیمت در واقع ارز اختصاصی این پروژه که ارز کیک هستم بتونه رشد قیمت خوبی رو تجربه بکنه و در نتیجه سودآوری خوبی رو برای کاربران و سرمایه‌گذارای خودش داشته باشه. پروژه چهارم و آخری که قرار هست در موردش صحبت بکنیم پروژه آوالانچ با نماد در واقع آواکس هست که در حال حاضر قیمتش حدود $9.20 هست و رتبه 21 بازار ارزهای دیجیتال رو تونسته به خودش اختصاص بده. پلتفرم آوالانچ جزو اگر بخوایم 3 تا از بهترین پلتفرم های حوزه دیفای رو بگیم قطعا یکی از اونها آوالانچ خواهد بود. پلتفرم هوشمندی که از 3 بلاکچین مختلف استفاده میکنه و به همین علت سرعت انجام تراکنش ها در واقع این پلتفرم بسیار بسیار بالا هست. یک نکته مثبت دیگه‌ای که در واقع پلتفرم آوالانچ داره این هستش که کارمزد در واقع معاملات و تراکنش ها در این شبکه در واقع سوخت میشه، یعنی یک جورایی توکن سوزی انجام میده که این سوخت شدن کارمزد تراکنش ها میتونه عرضه در واقع توکن در واقع ارز آواکس رو محدود بکنه و اثر مثبتی روی قیمت و آینده این ارز بذاره. بالاترین قیمتی هم که این پروژه به خودش دیده در نوامبر سال 2021 اتفاق افتاده و قیمت $146 رو به عنوان سقف تاریخی برای خودش ثبت کرده که از اون
در واقع قیمت تا امروز یک ریزشی حدوداً 93% رو داشته که این هم میتونه آینده جذابی رو در واقع در انتظار این ارز قرار بده. امیدوارم حد اکثر استفاده و بهره ممکن رو از این ویدیو برده باشید. حتما اگر قصد دارید یک پورتفوی برای خودتون تشکیل بدید و یک سبدی از ارزهای دیجیتال برای خودتون تشکیل بدید، به حوزه دیفای توجه ویژه داشته باشید و این 4 تا پروژه‌ای هم که گفتیم رو حتما زیر نظر بگیرید تا در مواقعی که بازار اصلاحات قیمتی میده و قیمت‌ها به نواحی جذاب ورود میرسن حتما به صورت پله‌ای به اونها ورود بکنید. نیاز هم نیست که هر 4 تا پروژه رو بخرید، این نکته رو فراموش نکنید. قرار نیست ما از یک حوزه‌ای اگر 4 تا 5 تا پروژه مستعد داره همه رو خریداری بکنیم، یک یا حد اکثر 2 تا از هر زمینه یک، از هر در واقع حوزه یک یا نهایت 2 تا پروژه و ارز رو زیر نظر میگیریم و مواقعی که در واقع می‌بینیم فرصت‌های ورود خوبی داده در واقع اقدام به خرید اون ارزها میکنیم. حتما صفحه ما رو دنبال کنید و لایک ویدیو هم یادتون نره.